اون یه سری از فامیلایی که میگفتن که من آغاز میکنم یه پاییز پر از مرگ. قدیر خودش معتاده و پسرش هم که همش الکلی و مست و لات و لوت و نه درسی نه هیچی. تو اوایل جوونی که ساز من طلوع شد، این فکرها تو ذهنم بنای گفتگو شد. تا 12 بعد از ظهر میخواب و 5 صبح میاد خونه و جنده باز و قدیر خودش نمیدونم دنبال شیشه است و کرک و اینا. عشق میکردن زمین افتادنم حالیم نبود. یه سری هم میگفتن فامیلای ما نبودن اینا، دشمنا بودن. این درخت وحشی ریشش تو کبیره، تن نمیده به تزیین باغچه‌های قدرت. پسر قدیر و معتاد و پسر الکلی برادر من، اون که جلات خود منه. حالا دیدی که گواهینامه رو میذاری مشهد میخوای هتل رو بگیری، اولین سوالی که ازت میکنه اسلامی چلندر آی سی چیت میشه. ما که بخشیدیم ولی شما محکم بگیم پسرموی ماست. شمشیر من سنگینه واسه این خود منه، بخت درم گذشته ی پشت سرم است. پاییزم توش نمیخوام اب ببرم. ما که بخشیدیم ولی شما محکم بگیم پسرموی ماست. نیستمتون نه همتون بیشترتون. پسر قدیر و معتاد و پسر الکلی منطقه رو به گیر کشید رفت پسر قدیر. اون که جلات خود منه. خیلی آرزو داشتم، آخر شد. عشق میکردن زمین افتادنم حالیم نبود. ما که بخشیدیم ولی شما محکم بگیم پسرموی ماست.